أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلم يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم دعاهم فلبوه رضا ومحبة فلما دعوه كان أقرب منهم والذي حج الحجيج لبيته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. در جلسه قبل که خدمت شما بینندگان عزیز و ارجمند بودم درباره سعی میان صفا و مروه و شروط سعی صحیح خدمت شما مطالبی را عرض کردم. در برنامه امروز انشاءالله میپردازیم به بیان سنت های صفا و مروه، مواردی رو که در هنگام سعی میان صفا و مروه جزو سنت ها هستند و ما هم برای این که سعی میان صفا و مروه ما یک سعی کاملتری باشد زیباست که به این سنت ها و آموزه های رسول الله صلی الله علیه و سلم باید توجه بکنیم. یکی از این سنت ها این هست که این سعی ها و اشواط هفتگانه که در میان صفا و مروه هست اینها باید متصل و پی در پی باشند و بهتر و اولاتر این هست که انسان بدون عذر نباید در میان این هفت دور و هفت شوط فاصله بیندازد. منتها این اشکال ندارد اگر کسی نیاز به استراحت داشت در این فرصت و میخواست که اندکی استراحت بکند و بعد اشواط دیگر را کامل بکند، هیچ گونه ضرر و زیانی به صحت سعی بین صفا و مروه ندارد. منتها باید سعی بشود که این فاصله زیاد طولانی نباشد. و یکی دیگر از سنت ها این هست که انسان سعی بکند که تا آخرین نقطه باید بر بالای کوه صفا و مروه برود. اگر بعد از این که این دیوار تمام می شود اگر انسان عبور بکند و بر بگردد، مثلا قبل از این که روی تپه صفا یا تپه مروه برود، سعیش صحیح هست، هیچ اشکالی ندارد، اما بهتر هست و مسنون هست که باید بالای کوه صفا هم انسان برود و در این زمان در هنگام سعی میان صفا و مروه انسان باید همان حالت خشوع و خضوع و همان ذکر و اوراد و ادعیه‌ای را که مسنون بود که در حالت طواف پیرامون کعبه بخوانند، در اینجا هم مسنون هست که این اوقات را با ذکر الله متعال و یاد الله متعال سپری بکنند و سعی بکنند که در هنگام سعی بین صفا و مروه سخنان بیهوده و شوخی های نامناسب در واقع نکنند و از این موارد باید انسان پرهیز بکند. و یکی دیگر از سنت ها این هست که هنگامی که انسان بر روی صفا یا مروه می رود رو به طرف خانه کعبه بکند و این آیه را بخواند که ان الصفا والمروه من شعائر الله
فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاکر علیم. و بعد از این هرچی دعایی رو که بلد هست و میخواهد دعا بکند هیچ اشکالی رو ندارد، بلکه این یکی از سنت های سعی بین صفا و مروه هست. و هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر فراز کوه صفا می رفتند در هنگام سعی میان صفا و مروه، این دعا را می خوندند و می گفتند که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر لا اله الا الله وحده انجز وعده و نصر عبده و هزم الاحزاب وحده. رسول الله صلی الله علیه و سلم این ذکر را و ورد را 3 مرتبه تکرار می کردند و در لابلایش هم ادعیه دیگری را می خواندند. چه زیبا هست که انسان این فرصتها را غنیمت بشمارد و در اماکنی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دعا می فرمودند ما هم بیاییم دعا بکنیم. از یک طرف بر سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل کردیم، از طرف دیگر شانس اجابت دعای خودمان را بالا بردیم. و همچنین یکی دیگر از مواردی که جز سنت ها هست در هنگام سعی میان صفا و مروه، دویدن و شتاب ورزیدن در میان 2 چراغ سبز هست. در قسمتی از صفا و مروه که در آغاز و انتهایش چراغ سبزی نصب شده یا این که چراغ ممتد سبزی هست به عنوان یک نوار سبز، در این قسمت مسنون هست که مردان باید یک مقدار با شتاب بیشتر این مسافت را طی بکنند و به تعبیر دیگر در این مسافت باید بدوند. واقعا تمام اعمال حج خاطر انگیز هست برای مسلمانان و خاطراتی را از انبیاء گذشته و از رسول الله صلی الله علیه و سلم در قلب و خاطر ما تداعی می کنند. همه می دانیم که سعی بین صفا و مروه اولین کسی که این را کرد مادر حضرت اسماعیل علیه السلام بود. آن زمانی که حضرت ابراهیم علیه السلام زن و فرزندش را در این مکان لم یزرع و در این وادی بی آب و علف رها کرد و حضرت اسماعیل علیه السلام تشنه شد و هاجر برای این که دنبال آبی بگردد و آبی را تهیه بکند ناخواسته و شتابان میرفت بالای کوه صفا و نگاه میکرد که آیا پیرامون این کوه کسی را میبیند که از اون طلب کمک بکند. و وقتی که ناامید میشد میآمد پایین از کوه صفا و این قسمتی که امروزه مردم در میان آن میدوند این قسمت پایین بود و دید نداشت و این قسمت را شتابان و دوان طی میکرد تا این که میرد بر بالای کوه مروه. تا 7 مرتبه این عمل را انجام داد. الله متعال این عمل را و رفتار هاجر را پسندید و آن را جزو اعمال و شعائر حج قرار داد که امروزه ما هم به اقتدا از حضرت هاجر و پیروی از دستور الله متعال این کار را انجام می دهیم. یکی دیگر از سنت هایی که در هنگام سعی بین صفا و مروه باید به آن توجه داشته باشیم این است که این سعی باید در همین مکان مشخص باشد که از آن به عنوان مسعی نام برده می شود. یعنی این که اگر کسی به موازات صفا و مروه خارج از این قسمت طواف بکند و سعی بکند یا این که در داخل مسجد الحرام به موازات صفا و مروه برود و برگردد این به عنوان صفا و مروه محسوب نمی شود، بلکه باید
همین قسمتی که صفا و مروه روبروی همدیگر قرار دارند باید همین قسمت را طی بکند و برود و بر بگردد. اگر ما این آداب و سنن را و قبل از آن شرایطی را که قبلا من خدمت شما بیان کردم، اگر ما این موارد را مراعات بکنیم، سعی بین صفا و مروه را هم انشاءالله به نحو صحیح و احسن انجام دادیم که انشاءالله این سبب می شود که حج ما به صورت کامل یک حج صحیح و دقیقی بشود و اون آثار و ثمرات و پاداش هایی را که الله متعال برای حج مبرور برای انسان مسلمان وعده کرده، انشاءالله اون آثار و ثمرات و پاداش ها انشاءالله عاید همه من و شما بشود. تا برنامه دیگر تمام شما را به الله متعال می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلموا يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم دعاهم فلبوه رضا ومحبة فلما دعوا